الحمد لله الذی جعلنا من المتمسکین. به ولایت سلطان اولیا سخنگزار منبر سلونی سرور مطلبی ابن عم نبی در العطا مهر برج انما شهسوار لافتا پیشوای انبیا عروة الوثقی کلمة الحسنی سید الاوصیا عماد الاصفیا رکن الاولیا آیة الله العظمی خیر المؤمنین امام المتقین اول العابدین اسعد الزاهدین زین الموحدین حبل الله المتین لنگر آسمان و زمین وجه الله عین الله نور الله سر الله اذن الله روح الله باب الله سیف الله عبدالله اسد الله الغالب. شهادت میدهم حبل المتین عین الیقین هستی، صراط مستقیم حقی و یعصوب دین هستی. شهادت میدهم دست خدا در آستین هستی. شهادت میدهم مولا امیر المؤمنین هستی. امیر المؤمنین حکم ولی اللهیت در عرش امضا شد. خدا دستور داد و مصطفی مأمور اجرا شد. تمام عمر بودی گوش به فرمان پیغمبر، پیامبر جان تو بود و تو بودی جان پیغمبر. هزاران بار رفتی تا شوی قربان پیغمبر. خدا مدح تو را گفته است در قرآن پیغمبر. خدا در شأن و مدح تو هزاران آیه نازل کرد. هزاران بار رفتی تا شوی قربان پیغمبر. خدا مدح تو را گفته است در قرآن پیغمبر. خدا در شأن و مدح تو هزاران آیه نازل کرد. علی بین نماز انگشتری تقدیم سائل کرد. قسیم النار و جنت تو هستی ساقی کوثر. ولی الله اعظم هستی و داماد پیغمبر. نداری هیچ همتایی بجز صدیقه اطهر علی ابن ابی طالب امیر المؤمنین حیدر. این حرف پیامبر نیست، این حکم خداوند است. امیر المؤمنینی به علی تنها برازنده.